به احتمال زیاد تا الان هر چی راجع به کشور لیبی شنیده بودین راجع به جنگ و 42 سال دیکتاتوری قذافی بوده. ولی آیا میدونستید که این کشور یکی از غنی‌ترین کشورهای دنیاست از لحاظ فرهنگ، تمدن و آثار تاریخی سالم مونده؟ ما می‌خوایم بریم تو سری ولاگ‌های لیبی این فرهنگ و تاریخ رو با هم دیگه ببینیم و بررسی کنیم و همچنین ببینیم که این همه سال دیکتاتوری و جنگ چه تاثیراتی روی این مردم گذاشته. در ضمن توریست برای اومدن به این کشور تا چند ماه پیش کاملا قدغن بوده، مگر اینکه می‌خواسته به صورت بیزینسی بیاد و تازه الان چند ماهه که راه توریست برای دیدن این کشور و آثار باستانیش باز شده. و به خاطر شرایط امنیتی این توریسم خیلی شرایط سفت و سختی داره. یکی از عجیب‌ترین شرایط سفریه که تا حالا تجربه کردیم. می‌خوایم بریم اینو هم با هم دیگه ببینیم و به خاطر همین شرایط امنیتی و سابقه جنگ داخلی خیلی‌ها سعی کردن ما رو منصرف کنن از سفر به لیبی، ولی ما با تحقیقاتی که خودمون کردیم احساس کردیم که شرایط مساعد الان برای اومدن و حالا بریم ببینیم که دقیقاً چی شد به این نتیجه رسیدیم و این کشور چه جاذبه ها و چه تاریخی داره. من نیکا هستم. من حسین. از کانال پرشین اکسپلوررز. با ما همراه باشید و ضمناً توی این سفر یکی از دوستای عزیزمون و جهانگردای باحال یوشیتا هم همراهمونه. منم یوشیتام و خوشحالم که این کشور خیلی متفاوت و با هم می‌خوایم بریم ببینیم. بزنم. الان اومدیم قصر الحج که خیلی برای من ساختمون جالبیه. آقا اینا کیسه پوله ها تو این فرمونا دارن جابجا میکنن. ما از هر جا 5 دقیقه هم بخوایم بریم بیرون باید با همون باشن. یکم عجیبه و ترسناکه. بابا نکن خطرناکه. یعنی تعداد همراهایی که داریم با همون از خودمون بیشتره. خودمون 3 نفریم، اونا 4 نفرن. بالاخره حس آزادی بعد 2 روز. آره. بالاخره رسیدیم به لیبی و از فرودگاه در اومدیم. بعد از 2-3 ساعت علافی فرودگاه لیبی که کلی چک پوینت داشت، 2 تا سکیوریتی و یه راهنما هم با همون اومدن که تمام پیپر ورکامون رو بعد انجام میدادن که ما رو بتونن داخل کشور بکنن و کلی هم طول کشید مراحل سیم کارت گرفتن به خاطر اینکه اینجا اینترنت نداریم دیگه. اون گوشیامون کار نمی‌کرد، واسه همین مجبور شدیم سیم کارت بگیریم. خلاصه بالاخره رسیدیم به کشور لیبی. های هشام. هاي حسين شو كيف حالك؟ الحمد لله على السلامة. ایشون راهنمامونن، قراره که این یه هفته توی لیبی ما رو ببره اینور اونور و کلی هم راهنماییمون کنه. از همین الان هم باهاش حال کردیم بریم برای ماجرا. Welcome in Libya. Have a nice trip in Libya. Everybody welcome. Thank you. This is your place. Okay. All the trip. به شهر ترابلوس خوش اومدید. کنار دریای مدیترانه. کنار راهنمامون نشستم. عقب قراره 2 نفر باشن در ادامه سفر که الان میریم با دوستمونم آشنا میشیم. ولی واقعا مراحل ورودش خیلی عجیب غریب بود اینجا، چون که 3 نفر باید می اومدن که ثابت کنن با کلی مدرک و اینا که ما رو قراره همراهی کنن توی این سفر که بذارن بیایم تو. یعنی خود راهنمامون اومد، رئیس شرکتشون حتی اومد که من کارت شناساییشو توی پروسه ویزا آپلود کرده بودم و همچنین یه دونه مأمور امنیت هم باید می اومد و این 3 نفر با هم ما رو آوردن. با اون که ویزا رو از قبل گرفته بودیم، ای ویزا داشتیم، ولی حتما باید اینا می اومدن که ما رو بتونن وارد کنن. از همینجا وارد شهر ترابلوس، پایتخت رسمی کشور لیبی شدیم. فقط قبل از ادامه راجع به اسمش بگم که ترابلوس در واقع از اسم یونانیش تریپولیس میاد به معنی 3 شهر که تو عربی تبدیل شده به ترابلوس، ولی توی خیلی از زبون‌ها هنوز تریپولی یا تریپولیس گفته میشه. به خاطر همینه که تو توضیحات هم میشنوین بعضی جاها این 2 تا اسم رو با هم قاطی میکنم و چیزایی مثل تریبولیس بهش میگم. خوش اومدید به فندق کلوباترا. حتی قبل از اینکه کامنت بذارین میدونیم که فندقه، به شوخی گفتیم. آره اینم از هتلمون اسم مصری داره. اینجا هتلمون 4 ستاره است. بریم که ببینیم هتلای اینجا چه جوریه.
به قول خودم تر و تمیز. جالبه اینا به تمام اتاقاشون که خالیه همشون درشون بازه، اصلا لازم نبود که ما کلید داشته باشیم. بعد چقدر خوبه، خیلی خوبه. دمپایی هم گذاشته، دمپایی پلاستیکی نو هم گذاشته برای دستشویی. اینو دیگه ندیدم. اوه باری کلا بسته بندی. اوه مای گاد، این رو ببین چقدر خوبه. این واقعا هتل 4 ستاره‌ایه که بالاخره توی این کشورهای دیولپینگ و همچنان واقعا 4 ستاره است. اینم از دستشویی حمومش. ما الان 10 دقیقه دیگه باید بریم پایین که بریم ناهار. خیلی خوبه، من واقعا راضیم. آره قشنگ جدا رو مطمئنه. کلا لیبیو اصلا بدون تور نمیشه اومد و ما هم خب تور گرفتیم با هتل و غذا و راهنما و همه چی و دیگه ورودی تمام مکانایی که میریم همه چی روشه دیگه. برم هتلاش هم که درجه یکه. حالا آشنا بشیم با دوست و همسفر خوبمون توی لیبی که از طریق اینستاگرام دیگه با هم آشنا شدیم. یوشیتا که رأیمون رو زد بیایم لیبی و اینجا دیگه با هم همسفریم. خیلی خوشحالم بالاخره میبینمتون از نزدیک. یه هفته با هم بریم لیبی گردی ببینیم لیبی چه خبره. آره دمت گرم، خیلی خوشحالیم که قراره این قسمت از سفر رو با هم باشیم. آره کلی هیجان انگیزه، مخصوصا این که یه چیزی رو من بگم اینجا تا نرفتیم برای رستوران. اینجا ما 2 تا سکیوریتی داریم به علاوه راهنمامون و حالا داشتیم توی راه حرف می‌زدیم، من اصلا اینو نمیدونستم. من گفتم حالا یکی راهنما یکی راننده است که حالا اومدن دنبالمون. بعد یهو دیدیم اینا هی دارن بیشتر میشن. رانندهمون داشت میگفتش که هر کسی که میاد اینجا به قول خودشون اجنبی، کسایی که از کشور دیگه میان، همه باید سکیوریتی داشته باشن. دیگه ما هم الان 2 تا سکیوریتی داریم چون 3 نفریم و همه جا با همون میان، حتی تو هتل‌ها هم میمونن. ما از هر جا 5 دقیقه هم بخوایم بریم بیرون باید با همون باشن. یکم عجیبه و ترسناکه ولی خیلی امنیتی. احساس کردم یه لحظه مثلا رئیس جمهور کشورم که انقدر سکیوریتی برای من بوده. حالا بیایم بهتون نشون بدیم اینجا. یکیشون اون لباس سفید است اون ور خیابون وایساده، یکی این لباس مشکی است، اونم که لباس سبزم راهنما و رانندمونه. عجیبه، شهر عجیبیه. الان داریم پیاده میریم که یه جا ناهار بخوریم. از کوچه پس کوچه های شهر تریبولوس داریم رد میشیم. Old Tripolis City Administration Board. اینجا ساختمون اداری قدیمی سفارتخونه خیلی کشورهای مختلف. ولی اینجا قسمت شهر قدیمه دیگه، همه این ساختمونای اداریش از اینجا رفته یه سمت دیگه. اینجا نوشتهش شار اسپانیول، سفارت اسپانیا اینجا بوده و خیابون بغلیش هم شارع فرانسه است. گفتش تو این شهر قدیمش 37 مسجد وجود داره که این از همش قشنگتره. این هم همین مسجدیه که برجش از عقب میدیدیم. اینطور که تا الان میبینیم اینجا هم پر جاذبه‌های تاریخی رومیه. اونجا کلی از این ستون‌های سبک رومی ریخته و این هم یه دروازه رومی قدیمی. اسم این کمان یا تاق هست مارکوس اورولیوس و مال 1900 سال پیشه از زمان رومیا. اون طرفش خدای آتنا رو میبینیم که به رومی همون مینروا هست، ورژن رومی آتنا میشه مینروا و اون طرف هم آپولوه. پایینش حالا یه سری تصویر از خانواده و اینا داره و کنارش طرح یه گیاهی به اسم سیلفیو که میگفتش خیلی اون زمان گرون و با ارزش بوده. دلیل اینکه میبینی سطحش یکم پایین‌تر از بقیه شهر اینه که خب این قسمت تو زمان رومیا ساخته شده بوده. شهر جدیدترش که از اون طرف پل میبینیم مال دوران عثمانیه
این قسمت تو زمان رومیا میبینی که اینجا یه چهارراه بوده. همه چی اینجا آنتیکه، ببینی؟ خیلی خوشگله. من نگران این سکیوریتی دوممون شدم. از وقتی که اذانو گفت یه جا مهرم اینجاش داشت، این رفت دیگه ناپدید شد، ما دیگه ندیدیمش. تازه کلی هم داشت با این راهنمامون چونه میزد که حتما باشه با ماشین ما بیاد، نه با ماشین سکیوریتی‌ها. خلاصه الان من نگرانشم. انشالله که حالش خوبه. آره اون رو ببین چقدر قشنگه. به به. رسیدیم به مطعم تریپولیس. بالاخره نوبت غذا شد. بریم ببینیم غذای لیبی چطوره به نسبت مصر و مراکش و تونس. مصر از همش بدتر بود و مراکش خیلی خوب بود، تونس هم خوب بود. دیگه بریم ببینیم اینجا چجوریه. به به، نگاه کن چه ماهی برای راهنمامون آورده. بچه‌ها قبل از اینکه بیشتر وارد سفر بشیم یه توضیح دیگه راجع به یوشیتا بدم. چند تا کشور رفتی؟ لیبی 110مین کشوره. بچه اصلا این کشور رو ما اصلا فکرش هم نمی‌کردیم، اصلا تو رادارمون نبود که بیایم لیبی. ولی موقعی که داشتیم با یوشیتا صحبت می‌کردیم که یه سفر با هم بریم، چون که توی اینستاگرام آشنا شدیم و از همون موقع دیدیم که چقدر جهانگرد باحالیه، گفتیم که حتما باید یه سفر باش بریم و داشتیم راجع به اینکه الجزایر چقدر ویزا گرفتنش سخته حرف می‌زدیم. یوشیتا گفتش که لیبی هم هست، اونجا میشه رفت. من گفتم جدی میگی؟ بعد گفتش آره میشه ای ویزا هم حتی گرفت، فقط باید با تور باشی. و این شد که برنامه‌ای که بالاخره منتظرش بودیم جور شد با همین شخصیتی که می‌بینی. مبارک 110مین کشورت. مرسی و اولین سفر و اولین کشورمون با هم، ان شاءالله که کلی سفر باز با هم بریم. خیلی پایم. ما دقیقا این چند وقته هر جا میریم داره رنگین کمون میشه. هم از رنگین کمون ما در کنار ناهار خوشمزه و بالاخره غذای حسین هم رسید. به به. من قراره قشنگ حق بچه‌ها رو هم بخورم دیگه با این غذا فکر کنم. ما هم میخوریمت، کمک میکنیم. آقا اینا کیسه پوله ها تو این فرمونا دارن جابجا میکنن. الان اومدیم داخل مسجد الناقه که قدیمی ترین مسجد شهر تریپولیسه و داستان این مسجد این بود که بالای 1000 سال پیش موقع که فاطمیان داشتن پایتخت اسلامی این منطقه رو از تونس به مصر تغییر میدادن، از کیروان میبردن به قاهره، هم تو ویدیوی مصر راجع به این قضیه صحبت کردیم، هم تو ویدیوهای تونس که فاطمیان رفتن قاهره رو تشکیل دادن. خلاصه سر راه که توی لیبی بوده میان توی این شهر توقف میکنن، به خاطر مهمون نوازیشون خلیفه فاطمی‌ها بهشون یه شتر پر هدیه میده و اونا هدایایی که با اون شتر بهشون رسیده بوده رو میفروشن و باهاش این مسجد رو میسازن. حدود سال 950 میلادی بوده و به خاطر همین هم اسم مسجد رو گذاشتن الناقه به معنی شتر ماده. مصالحی که برای ساختن این مسجد استفاده شده خیلی‌هاش ستونای رومیه، چون که اینجا قبل از اسلام پایگاه رومیا بوده. خیلی ستونای رومی قدیمی همینجوری اینجا مونده بوده، آوردن اینجا باهاش مسجد رو ساختن. ستونای 2000 ساله رومی رو میبینیم توی مسجد 1000 ساله شهر تریپولی. این هم که
مهرابشی. خیلی بامزه است. این ستون رومیو یا میبینی برای ساختن مسجد استفاده شده. اینم مناره مسجدشه که به شکل مستطیلی به شکل خونه کفتری. خونه کفتری چی؟ آقا نگاه کن کفتره همه توش راست میگی آره. جام الناقه اینا اینجا هم نوشته، همون الناقه که به معنی شتر ماده است. اینجا هم بزرگترین مسجد شهر تریپولیه. اینجا 300 سال پیش ساخته شده. مسجد این شکلی. وای این نقطه هایی که میبینین پرنده انا چقدر زیادن. من اصلا میترسم بیام بیرون، میترسم اینا الان سرمو خرابکاری کنم. چقدر خیلی صحنه جالبیه. تا حالا تو عمرم انقدر پرنده توی کادر ندیده بودم. خیلی جذابه. انقدر زیاده که دوربینه نمیتونه همه رو بگیره. نقطه هاش محو میشه. اینم که یه حسی از جنب و جوش شهری بگیرین زیر همین پرواز پرنده ها. اینجا مثل که بازار طلا فروشاشونه ها، میبینی؟ آره. همش پر جواهریاته. آره. جوراب فروشی هم هست این وسط. جوراب و دمپایی. باله اینجا مارکت فضا آزادش باله. اینجا الان یه میدون معروف رو میبینیم که تو زمان قذافی اسمش میدون سبز بوده و الان اسمش مارتیره. از اینجا میتونی معماری ایتالیایی ببینی، اون طرفش معماری عثمانیه که از اینجا معلوم نیست و خود میدونش هم الان دارن دوباره میسازنش، کاملش میکنن. قراره یه میدون خیلی باشکوه باشه و 17 فوریه قراره باز بشه. وای عجب عتیقه فروشیه. بوی انباره که توش عتیقه نگه می‌دارن. ما توی این جواهر فروشی اومدیم که پول عوض بکنیم. اینم بگم که یه سری از طلا فروشیاش واقعا کارهای خیلی شیک و قشنگی داشتن. اینجا بیشتر حالا نوشته‌های مختلف عربی داره. سهیلا، سمیرا، اینا عربا هم که آ رو به صورت دو چشم میذارن. حتی برای محمد گرمن دارن. الان اومدیم پول عوض کردیم. اینجا بزرگترین اسکناسشون 50 که بعد کلا همه چی تقسیم بر 6 کنیم. من همه رو 20 گرفتم که نه خیلی کوچیک ریز باشه نه خیلی درشت. اینا هر کدوم $3 خورده‌ای میشه با نرخ تبدیل الان و روش هم یه مدرسه خیلی تاریخیه که قراره به زودی بریم ببینیم. این ورش هم که برای بیابون و اویسسه. دقیقاً این مدل لباسایی که توی مراکش خریدیم وسط بیابون با همه بچه‌ها دور هم که قطعاً پیشنهاد میکنم ولاگ دوم مراکش رو ببینید. خوشحال شدم که اینجا هم دیدم نمونه‌شو و فهمیدم که توی لیبی هم هنوز میتونم اون لباس رو بپوشم. آره. سلام علیکم.
اینجا الان کاروانسرای بنزکری بوده، در قدیم کاروانسرا بوده در واقع، که الان بخشی از این بازاره، مال دوران عثمانی است. به زودی راجع به تاریخ لیبی و کلاً داستانای قدیم و اخیرش مخصوصاً بیشتر صحبت میکنیم. این لباس صورتیایی که میبینید رو برای حنا بنور درست روز قبل عروسی میپوشن، بعد جلوش هم کلی از این گردنبندای دراز این شکلی میندازن روی بدنشون. اینا رو از کجا یاد گرفتی؟ از یوشیتا. هم شب عروسی میپوشن. تو از کجا یاد گرفتی؟ من از دوستای لیبیم. اینم باد بزنشه که برای شب عروسی باد میزنه. اینو خودمون یاد گرفته. اینم از خودش در آورد. الان میخنده. هر چی میگم، هر چی رو میخونم این از خنده میمیره. اینجا بیا اینجا رو ببین. اینجا من اینو خوندم زرتی، بعد این زد زیر خنده زرتی زد زیر خنده. اینجا دیواره این شهر قدیمی که الان توش بودیم رو میبینی. این دقیقا مثل همون قصبه هایی هست که توی مراکش و تونس میدیدیم، ولی اینجا بهش نمیگن قصبه، بهش میگن سرایه. و اون طرف هم سیتادلشه. البته سیتادل یعنی ارگ، من فکر کردم سیتادل یعنی خود قصبه، ولی خب گفتش که سیتادلش اونوره. این هم همون میدون مارتیر که از اون طرف نشون دادم از داخل بازار. این هم چیزی که قراره بعداً بشه. قراره 19 فوریه این حدودا گفت قراره افتتاح بشه. این بانکیه که تو دوران ایتالیایی‌ها ساخته شده، اسمش بوده روما بانک. بعد از اینکه دیگه ایتالیا بعد جنگ جهانی دوم از اینجا میرن بیرون، استعمارشون رو پایان میدن، تبدیل شده به بانک جمهوری. از اون بالکنه میان برای مردم سخنرانی میکنن وقتی که گرد هماییه. خب همونجوری که احتمالاً توضیح دادی، لیبی قبلا تحت استعمار ایتالیا بوده دیگه. بعد از سال 1911 تا 44، بعد 1937 موسولینی اینجا آمده بود سخنرانی میکرد، چون تحت قلمرو ایتالیا حساب میشده و کلا این جاییه که همه آدمایی که اینجا بالاخره حکومت داشتن یا دولت دستشون بوده میمدن سخنرانی میکردن و قذافی هم آخرین سخنرانیشو 2011 از همین بالکن انجام داده. آره. این هم ساختمونیه که تو دوران ایتالیایی‌ها ساخته شده. راهنمامون توضیح داد که از سال 2011 که انقلاب شد و جنگ داخلی شروع شد تا الان اصلا پروژه های ساخت و ساز شروع نمی کردن، انجام نمی دادن و کلن همیشه درگیر جنگ بودن تا 2 سال پیش. به خاطر همین الان خیلی خوشحالن که دوباره ساخت و سازا شروع شده. الان مثلا همین ساخت و سازی که می‌بینیم برای تکمیل کردن این میدونیه که راجع بهش صحبت کردیم، میدون مارتیز که قراره 17 فوریه باز بشه. اونجا یه ساختمون دیگر رو می‌بینیم که داره ساخت و ساز میشه و اون طرف بغل این ارگی که راجع بهش صحبت کردیم که همون بالکن معروف سخنرانی توشه، کنارش یه دونه موزه قراره باز بشه که بزرگترین موزه لیبیه و تمام آثار تاریخی از قبل از تمدن تا الان رو میشه توش پیدا کرد. اینجا رو بهش میگن میدون الجزایر و دلیلش اینه که زمانی که الجزایر تو سال 57 میلادی داشت انقلاب استقلالش رو میکرد، اینجا جمع میشدن که برای الجزایر کمک جمع کنن و اسمش از اینجا اومده. ولی این میدون کلن خیلی ساختارهای مهمی دور تا دورش هست. اکثر ساختارها که مال دوران استعمار ایتالیاست، به خاطر اینکه حالا بعدا بیشتر راجع بهش حرف میزنیم، ولی همون موقع که فرانسوی‌ها اومده بودن تونس و مراکش رو استعمار کرده بودن، ایتالیا اومده بود لیبی رو مستعمره کرده بود و این ساختمون شهرداریه که از همون زمان ایتالیایی‌ها ساختمون دولتی بوده و هنوزم ساختمون دولتیه، ساختمون شهرداریه. اونی که اون پشت می‌بینین قصر پادشاه ادریس بوده. بعد از اینکه استقلالشون رو میگیرن از فرانسوی‌ها و انگلیسی‌ها، بعد از اینکه ایتالیا تو جنگ جهانی دوم شکست می‌خوره، فرانسه و انگلیس میان جاشو اینجا میگیرن به عنوان استعمارگر. بعد از اینکه از اونها هم مستقل میشن، اون قصر پادشاهی بوده. اینی که جلوی قصر است مسجد قلب عیسی مسیح
و اون طرفش قصر پادشاه ادریسه که پادشاه اینجا بود مدتی که پادشاهی شده بود، که البته بعدش از پادشاهی هم تغییر میکنه به جمهوری و حالا قذافی میاد و داستانهای مربوطه که بعداً راجبش حرف میزنیم. اون طرف هم یه دونه خیابونه که بهش میگن خیابون هایتی. حالا چرا هایتی؟ هایتی که اون سر دنیا یه جزیره کارائیبه، یعنی نصف جزیره هیسپانیولا که هایتی باشه. چرا اسمش روی این خیابونه؟ دلیلش اینه که اون زمانی که توی سازمان ملل داشتن رأی‌گیری می‌کردن که لیبی استقلال خودش از انگلیس و فرانسه بگیره یا نه، آخرین کشوری که نظر مثبت میده و باعث میشه که این استقلال شکل بگیره هایتی بوده و این خیابون رو روی اون کشور اسمگذاری میکنن. سلام، صبح بخیر. صبح بخیر. آره تو خوب خوابیدی؟ خوب بود. 8 ساعت رو بالاخره کامل کردیم خوابو و حالا بریم برای صبحونه و رفتم به مقصد بعدی. بریم ببینیم هتل اون صبحونه چی داره. ویو قشنگی داره. نگاه آبو از اینجا میشه دید. باحال، برای صبحونه‌اش ماهی گذاشته. اینا هم مثل تونس ماهی تون مثل که زیاد میخورن. به به چه املتی. این هم خورشته. خیلی صبحونه‌اش خوب و کامله نیکا. املت اون بره ببین. به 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 منظره پشت بوم هتل رو ببین. اصلا فکر نمی‌کردم اینقدر خوب باشه. جذابه. خیلی جالب بود. قشنگ شهر ترابولیس رو میتونیم اینجا ببینیم. اون طرفش هم ببینیم. با وسایل رو گذاشتیم توی ماشین بریم برای رود تریپ مفصل. Good morning هشام. لباس محلی هشام از پشم شتره و چرم. واو. بریم برای شروع ماجرا. هیچ خفنه، چرم و پشم شتر. بچه آماده این برای رود تریپ؟ یس پرقدرت. 600 کیلومتر رانندگی. آره قراره با این پشت بخوابیم دیگه. آره گپ بزنیم و بخوابیم. جفتش. مقصد امروز ما شهر قدامسه که سمت غرب لیبی قرار داره. 600 کیلومتر قراره بریم و 2 تا توقف هم سر راه داشته باشیم. الان اومدیم اینجا برای استراحت وایسادیم. سریع هم این ماشین مامورای امنیتی که بامونن هم اومد اینجا وایساد. اسکورت هامون کلا همه جا همراهمون، اندازه راننده هم دارن. ایشون راننده شونه و 2 نفر، یعنی تعداد همراهایی که داریم با همون از خودمون بیشتره. خودمون 3 نفریم، اونا 4 نفرن. خود راهنمامون هم حساب کنی در واقع 4 تا همراه داریم. بغلیه؟ آخ جون من. یا بیبان بغلی. قولوا خذ الكعبات. قاعد ني به به. نسیم الوادی. به این آقا گفتیم ایرانیم. همینجوری کلمات. كريمي بايرن ميونخ علی کریمی رو علي كريمي فوتبول یس علي دائي يس هداف ايران على مر التاريخ استقلال اصفهان يس اصفهان. اولش که با این آقا گفتیم ایرانیه کلی شروع کرد اصفهان، شیراز، تهران، اسم باشگاه ایرانو گفت. تا اومدیم ازش فیلم بگیریم یهو کلا سیماش قاطی کرد. اومدم براتون بگیرم، خیلی جذاب بود ولی یهو کلا یادش رفت چی داشت میگفت. بچه‌ها چطوره چای بادومتون؟ خیلی خوب. برای من خیلی شیکر داره چایش. اصلا دوست ندارم اینقدر شیکر شه ولی بادومش خیلی شیکر داره. آره شیرینه. نظر شما چیه؟ چای سو تموم شد. آره همه بادوما توش میمونه. Yes? Well, picture? Yeah. You're in the video. هذا مال فيديو Yeah. Okay. عدول قدام.
do you like European football? Who do you نيوز like? فوتبول. Europe football. في اوروبا اوروبا برشلونه. Wow. برشلونه Real بارسا. Madrid. لا نو ميسي برشلونه. Real Madrid. ريال مدريد 5-2 5-2 لامين يامال ليفاندوسكي رافينيا بالدي صح ولا لا؟ مبابي رودريجو جول برشلونه لامين يامال ليفاندوسكي لامين يامال لامين يامال Real Madrid. نو مدريد این باقلوا می‌خوریم تون من چشم حسین رو دور دیدم خریدم تو این باقلوا فروشی باقلوا پستاشو گرفتم میشه جون. اینم دینار واحدش که هر یه دونش میشه تقریبا 16-17 سنت آمریکا. اینم پنجیشه که این برج ساعتش میشه که بهش میگن بیگ بن لیبی. الان دارن بازسازیش میکنن دورشو فعلا پوشوندن واسه همین ندیدیمش ولی مال 1860 ایناست. اولین توقفمون توی مسیر که من به شخصه هنوز نمیدونم داستانش چیه و قراره یاد بگیریم. میریم داخل یه شبه قلعه کوچولو. الان اومدیم قصر الحج که خیلی برای من ساختمون جالبیه به خاطر اینکه اولین بار همچین چیزی میبینم. اینجا یه جورایی یه بانک مشترک بوده 800 سال پیش که توش مواد غذایی نگهداری میکردن. دلیلی که اسمش قصر الحجه اینه که یه نفری که رفته بوده حج و برگشته بوده کلا رسم داشتن کسی که از حج برمیگشته یه خدمتی به جامعه میکرده یا یه انفاقی میکرده یا یه همچین چیزی. این آدم میاد این بانک رو میسازه، بانک غذا رو، و اینجا 114 تا اتاق وجود داره که آدما بتونن توش غذاهاشون رو نگهداری کنن و خانواده‌های پولدارتر ممکن بوده که مثلا 2 تا بگیرن برای خودشون، خانواده‌های فقیرتر ممکن بوده حتی با هم دیگه شریکی یه اتاق رو بگیرن. و خب خوبی که داشته اینه که میتونستن از غذاهاشون حفاظت کنن و نگهداری کنن و دیگه در امان باشن از اینکه از قبیله‌های دیگه یا از شهرهای دیگه از جاهای دیگه حمله نکنن بهشون غذاهاشون رو بگیرن. و اینجا توی زیرزمینش مخصوص نگه داشتن روغن زیتون بوده. این معماری خاص این ساختمون منحصر به فرده، هرچند که از این بانک‌های غذا تو تونس و مراکش و جاهای دیگه لیبی هم پیدا میشه، ولی هر کدومش معماری خیلی خاص خودشو داره و این حالت گرد داره. میگن که خیلی خاصه توی کشور لیبی و به خاطر همین اینجا واقعا دیدنیه. دلیلی هم که 114 تاست اینه که قرآن 114 تا سوره داره. اینجا 2 تا کاربرد دیگه هم داشته که یوشیتا میخواد برامون توضیح بده. خب اینجا بغیر از اون کاربرد اصلیش که برای نگهداری غذا بوده، کاربرد دومش به عنوان مارکت یا بازار استفاده می شده و کاربرد سومش این بوده که اگه به شهر حمله بشه یا جنگی بشه اینجا به عنوان پناهگاه ازش استفاده می کردن. زنها و بچه‌ها رو میفرستادن اینجا و جای خوبی بوده که دور از چشم دشمن حالا نگهداری باشن و همه یه جا باشن. Ladies and gentlemen, please attention. This is the key for each room here. This one fixed inside, the second one also. You know, and every family have different key like this. You know, here we have, what's you name this in English? Hole, 6 hole. So I need 6 dant to be the good one inside. And then I can move this party, you know, close or open. So it doesn't work if this doesn't have the same Yes, holes? yes. It doesn't fit? Doesn't fit, no. پس این کلیده باید دقیقاً شکل اون باشه تا بتونه توش قفل بشه و بتونه بکشه و اگه کلیده دقیقاً اون حالت رو نداشته باشه واردش نمیشه. This is for olive oil. ترسیدی؟
اینه پلنگ اومدیم بالا. برکلا. اینجوری بشیم آزادیم. آره خیلی ترسناکه. سمونو بگیر بالا، سکیوریتیمون بالا. کدوم بالا؟ ما در بالای ارتفاعات قصر الحج لیبی. بذار من برم پیشمرگ بشم. این الان سکیوریتیمونه، مسئول امنیتیمونه. بابا نکن، خطرناکه. فقط اگه بیافتین تو دوربین جاودانه میشه این صحنه. خیلی سیفتی ایشو داشت فقط. سیفتی ایشو؟ مشکل ایمنی. آخه نسافر تروح دعيا وتولي شحال ندموا العقاد مغفلين قبلك وقبلي یه تفاوتی که تو زبون عربی لیبیا متوجه شدم اینه که جیم و ژ میگن، ژ تلفظ میکنن و قاف و گ تلفظ میکنن. مثلا میگن بنگازی. اینجا نوشته نالوت و کنارش هم علامت بربریش یا آمازیغیشه و این شهر بالای کوه یه شهر بربریه که حالا میریم باهاش آشنا میشیم. اومدیم شهر باستانی بربری بالای کوه. در میان جبل الغربی لیبی هستیم یا کوههای نافوسا که اینجا روستای نالوت رو داریم، یکی از روستاهای خیلی قدیمی آمازیغ یا بربره که راجع بهش قبلا توی تونس و مراکش حسابی صحبت کردیم. بومیای شمال آفریقا بودن قبل از اینکه همه رومیا و اینا بیان این طرفا رو بگیرن بالای مثلا 2-3 هزار سال پیش. خود این روستا البته 800 سال قدمت داره ساختار کنونیش، ولی یه نماینده خیلی خوبیه از بافت روستا های بربریا یا محلیای آفریقای شمالی. و الان این شهر جدید نالوت اون طرفه که میبینیم خب خیلی ساختار مدرن تری داره، ولی جالبه که تو همین روستا با ساختار قدیمی تا حدود 40 سال پیش 40 خورده سال پیش آدم زندگی میکرده دیگه. حالا بعداً همه رو منتقل داده دولت به اون روستای جدیدش اون طرف که حالا اگه وقت بشه بافت جدید هم میریم میبینیم. و اونجا هم قصر نالوت رو داریم که خیلی قصر جالبیه، خود این بربرا ساختن بالای 800 سال پیش که میریم ببینیمش. Okay. Until we bring this down. Okay? Mm-hmm. Then you will press the olive in that side. Mm-hmm. Mm-hmm. So we don't have only one oil press.
in this village. Maybe it has been about 10 or 12 like this. That explain for you they was rich, the production of the oil, this village. And you will see inside all the room, in Qasr Nalut, every room. Some rooms, they have 2 jar, other rooms 5, other rooms 7. That explain for you every family was rich or not rich. از مقدار روغن زیتونی که داشتن میفهمی که خانواده پولدار بودن یا نه. این دستگاه هم برای تولید روغن زیتونه که الان راهنما برامون توضیح داد چجوری کار میکنه. 2 press, not only one. Yes. One here and other that side. حالا یوشیتا که خوب فهمید چی توضیح داد میخواد خلاصش رو بهمون بگه. تا اونجایی که من فهمیدم گفتش که زیتونا رو میریختن اینجا، بعد این سنگ بزرگو هل میدادن با این چوبه و این همینجوری میچرخیده تا اینکه با شتر. آره دقیقاً با شتر. شتر تو فضای به این کوچیکی جا نمیشه که. شتر لاغرا رو می‌آورد. خر بود، مال اینا خر بوده. گفت یا شتر یا خر. احتمالاً اینا این خانواده خر داشتن. خونه‌شون کوچیک بوده، در جای شتر نداشتن. خب بعد چی میشن؟ بعد له که میشد توی این ظرفا پر میکردن، 10-12 تاشو میبردن اون پشت اینجا میذاشتن. اینجا الان مسجدشونه، مسجد این روستاست. همچین ساختاری تا حالا برای مسجد من ندیده بودم. مسجد شاید کوچیک بوده. احتمالاً آدماش آدم کوچوله بوده. نگاه خیلی کوچولوه. سقفش. اصلا شاید هم به خاطر این درست کردن که فقط دولا بری که همش در حال احترام باشی. این قسمتش مدرسه است که به مردم قرآن یاد میداده. اینم محل نگهداری آبه. انباره. When they get a break and they spoke together, they bring, you know, the date. Date, you know the date? Yeah, date. What's inside the date? It's a seed. Seed. Okay, we don't shed the seed. We collect all the seed. And we speak, and we work, cross all the seed. All. When it's sick, there is nothing to eat for the animal. We give them all the seed after crossing. Oh, they crushed the seed of the date and gave it to animals. And now also with the olive. It's today we do that. Okay. After press the oil, the olive, which stay, we give it for the animal. هسته زیتون هم حتی خورد میکنن میدن به حیوونا. آره جالب. 100 kilo of olive. I go to the modern press oil. I give it to him. He give me only the oil. این داره میگه که همین الانم این هستای زیتون رو نگهداری میکنن و میفروشنش به فارمرها، یا حالا اگه خودشون آلیو داشته باشن، زیتون داشته باشن، میرن میدن به جاهایی که براشون آب این روغن این زیتون رو میگیرن و بعد همونا ازشون این هسته ها رو میگیرن و میفروشن به فارمرها، یعنی کشاورزا، که کشاورزا یا مزرعه دارا بتونن اون هسته‌شو پودر کنن و بدن به گاو و گوسفنده و کلا حیواناتشون. تمام ممنون. افتح يا سمسم. Open the door. افتح یا سمسم. همون اوپن سسمی بود. حالا این میریم وارد این قصره بشیم که هم کاربرد انبار مواد غذایی داره، هم کاربرد دفاعی، به خاطر اینکه ببین موقعیتشو چجوریه، اصلا نمیشه از اون پایین حمله کرد بهش. قشنگ از این بالا تیر بزنی، سنگ پرت کنی، دشمنا رفتن. حالا بریم وارد شیم.
بفرم. Your password, please. My passport in Tripoli. افتح سسمی. افتح سمسم. You can't give you an. بعد بگی افتح سمسم. افتح سمسم. The password. افتح سمسم. Huh? افتح سمسم. Yes. چی؟ Come on, Simpson. پسورد رو پرداش. من 1 2 3 4 گفتم. تو چی؟ چیزی که حسین گفت به فوش که ندادی. نه بابا. چه باحاله اینجا. خیلی خوشگله. As I told you, we'll never find the same architect. Qasr al-Haj Malut different, Kabao different. Every village and every town here in Jabal Nafusa has different system, different architect for building. Interesting. راجع به این روغن زیتونا صحبت کردیم. Every room. ببین اینجا 4 تا کوزه بزرگ روغن زیتونه. تعداد کوزه‌های روغن زیتون نشونه میزان پولداری خانواده است. اینم پرچم بربرا یا آمازیغا هست که روی این ماشین دیدیم. اینم بافت جدید شهر نالوت که بعدش ساختن و مردم رو منتقل کردن اینجا. اینجا دانشگاه نالوت رو می‌بینیم که به 3 زبان انگلیسی، عربی و آمازیغ اسم دانشگاه رو نوشته. اون هم دانشکده پزشکیشه. اینجا اومدیم برای ناهار، مطعم قصر استانبول. چه تنوری. به به غذاهامون رسید. هممون هم چیزهای مختلفی گرفتیم. مال نیکا شاورماست. مال شما چیه؟ کباب کوبیده. مال من پیتزای مشکله که البته بعد فهمیدیم مشکله به معنی مخلوط. و مال هیشام هم که کباب مخلوط. دقیقاً قبل غروب رسیدیم به شهر قدامس که آخر مقصد مسیر رانندگی امروزمون بود. قرار فردا قشنگ بریم این شهر رو بگردیم. اینجا هتلمونه. شبیه آثار باستانی درش آوردن. نه ماشین مامورامون، پشتشون هم غروبه و فندق دار قدامس، هتل تاریخی ما که تو سال 2007 ساخته شده. سلام علیکم. ما سریع دویدیم اومدیم بیرون غروب ببینیم، ولی مثل که خورشید دیگه رفته پایین. هتل
عالیه ها، قشنگ. فقط همین دوتا ماشینه تو کل پارکینگ، همین دوتا ماشین ماه که ماشین بادیگاردامونه، یکیش ماشین خود راهنما. اما الان بدون بادیگاردا ولی تو حیاط هتل. وای چه خطرناک. استرس دارم. بالاخره حس آزادی بعد 2 روز. آره دم در وایساده از اون پشت ببینم. ببینم. آره از اونجا داره ما رو نگاه میکنه. یه وقت دست از پا خطا نکنیم. حالا بریم ببینیم اتاقمون چه شکلیه. خوش اومدید. اینم از اتاق سنتی این شهر. این چقدر قشنگه. خوشگله نه؟ مثلا تختیاش. آره. حس خوبی داره. دیگه اینجوری میتونی بیفتی. به دستشویش هم ببین. دستشویش هم خوبه. ساعت 8 هم همون شام میدن. یه همه چی. حالا تا تاریک نشده یه خلاصه از تاریخ لیبی خواستم بگم و همچنین راجع به این که چی شد که اصلا این کشور رسید به این حالتی که یه مدت خیلی زیادی جنگ داخلی و ناامنی بوده و هنوزم آیندهش مشخص نیست. اول از همه تاریخ باستانی لیبی تشابه خیلی زیادی داره با تاریخ مراکش و تونس که تو ولاگ‌های قبلی راجع بهش صحبت کردیم، با این تفاوت که برخلاف مراکش و تونس اینجا یه اشتراک تاریخی کوچولویی با ایران داره. سمت شرقی لیبی و هخامنشی‌ها اومدن گرفتن و در واقع غربی ترین نقطه قلمرو هخامنشی‌ها میشه شرق لیبی و همچنین یونانی‌ها هم اینجا اومده بودن که خب توی تاریخ مصر و مراکش یونانی‌ها نقش به اون برجستگی نداشتن تا زمانی که رومی‌ها اومدن، ولی اینجا چرا؟ اینجا هم هخامنشی‌ها نقش داشتن هم یونانی‌ها نقش داشتن و قبل از اونها هم که فوئنیشیانا بودن که همون کنعانیان که اولین کسایی بودن که اومدن اینجا و اون بربرها یا آمازیغایی که به صورت قبیله زندگی می‌کردن و یه ذره به سمت زندگی مثلا شهری‌تر سوق دادن. بعد از این داستانا مثل همه جای این دور و بر رومی‌ها اومدن و مدت زیادی دست امپراتوری رومی بود و بعدش در ادامه اون دست بیزانسیا بود. وقتی که اسلام اومد تمام این مناطق رو گرفت و عربا اومدن و زبون اصلیشون به عربی تبدیل شد و بعدش هم عثمانی‌ها اومدن و تا سال 1911 که امپراتوری عثمانی فرو پاشید دیگه جزء امپراتوری عثمانی بود. قطعاً بخشای خیلی زیادی از تاریخش الان خلاصه شد. قراره یه سری از آثار تاریخی این دوران رو تو چند روز آینده ببینیم، ولی با این ذهنیت میتونیم بریم وارد ولاگ‌های بعدی شیم که میدونین که تاریخ باستان لیبی به چه شکل بوده. حالا داستان از اینجا یه ذره واگرا میشه از کشورهای دیگه‌ای که تو این سفر رفتیم، چون که بعد از فروپاشی امپراتوری عثمانی ایتالیا میاد اینجا رو مستعمره میکنه. این تنها کشوری بوده توی آفریقای شمالی که ایتالیا مستعمرش میکنه. تا جنگ جهانی دوم دست ایتالیا بوده، به خاطر این برخلاف مراکش و تونس که زبان فرانسوی میشنوی و همچنین الجزایر اینجا دیگه دست ایتالیایی‌ها بوده. البته محلی‌ها اکثرا ایتالیایی الان دیگه بلد نیستن، ولی مثلا پدر و پدر بزرگاشون اینا زبان ایتالیایی هم بلدن و ایتالیایی خیلی اومده وارد عربیشون شده و این یکی از تفاوت‌های عربی لیبی با عربی کشورهای همسایه اینه که کلمات ایتالیایی خیلی وارد شده. بعد از جنگ جهانی دوم که ایتالیا با هیتلر یار میشه و شکست میخوره، انگلیس و فرانسه که مقابل هیتلر بودن و مقابل ایتالیا بودن میان اینجا رو از دست ایتالیا در میارن، نصفشو انگلیس مستعمره میکنه نصفشو فرانسه، تا اینکه تو سال 1951 اینا استقلالشون رو از انگلیس و فرانسه میگیرن، یه دونه پادشاهی تشکیل میدن. 18 سال پادشاهی داشتن اینجا، ولی بعد از اون قذافی میاد در یک کودتا کلا قدرت رو میگیره و اینجا رو از پادشاهی به جمهوری تغییر میده و یه سیستم کمونیستی سبک خاص خودش اینجا برقرار میکنه و میگن که سالهای اول حکومتش خیلی خوب بوده، کلی ساخت و ساز کرده، کلی پروژه‌های جدید رو انداخته و به همه میرسیده. کلا اومده با این سیستم که من میخوام پول نفتی که سرمایه کشور هست و قشنگ سودشو برسونن به همه و واقعا داشته این کارو میکرده. میگن که هر کسی که لیبیایی بوده اینجا بهش خونه میدادن، آب و گاز و برق و همه چی مجانی. حتی قبل انقلابشون هم اینطور که فهمیدم پول آب و برق نمیدادن اصلا. قذافی کلا فازهای مختلفی داشته، آدم پایدار و باثباتی نبوده، هرچند که خیلی‌ها الان که انقلاب کردن و شرایطشون خیلی افتضاح شده میگن یادش بخیر چقدر خوبی میکرد بهمون اینا، ولی در این حال آدم باثباتی نبود. هر لحظه یهو نظرش عوض
عوض میشد، یهو تو سیاستاش و فلسفه‌اش و همه چیش یه تغییرات گنده‌ای انجام میداد. یهو میاد مثلا با کشورهای دیگه درگیری‌های خیلی بدی ایجاد میکنه و باعث تحریم شدن کشور میشه. کلا هی تو فازهای مختلف یهو فازهای مختلفی برمی‌داشت خودش و کارهای عجیب غریبی توی کشور و دنیا میکرد. حالا کلا چی میشه که در نهایت میرسه به فروپاشی نظام قذافی 42 سال بعد از اینکه این حکومت تشکیل شد. اولا که تو دهه 1980 تا 90 خورده میلادی خیلی درگیری‌های زیادی داشته با کشورهای غربی. اول سر مرز آبی لیبی بوده که میاد میگه که یه قسمتی از دریای مدیترانه که یعنی بین بنغازی در شرق و تریپولی در غرب بوده، میگه این قسمت آب که محصور بین این دو تا شهر کلا مال ماست و آمریکا و اینا میگن که نه، این بخش از دریای مدیترانه است و جزء آبای بین المللیه، مال شما نیست. سر همین میاد اونجا مرز میبنده، کشتی‌های جنگی میذاره و میگه اگه کسی از اینجا عبور کنه، حتی هواپیمایی رد بشه، ما میزنیمش. و واقعا آمریکا میگه که بابا این الکی میگه، جرأتشو نداره، یه هواپیما میفرسته و اونا میزننش. و بعد از اون آمریکا انتقام میگیره و حمله میکنه به تریپولی و بنغازی و اونجاها بمب میزنه. و از اون طرف قذافی میاد یه سری حمله‌های دیگه میکنه به جاهایی که سربازای آمریکایی حضور داشتن. مثلا متهم به این که توی کلابی توی برلین حمله انتحاری ترتیب داده که البته خودش انکار میکرده ولی اونا میگفتن که مسلمه کار خودشه. همه اینا با هم دیگه منجر شد به اینکه به عنوان تروریست در نظرش بگیرن و به شدت لیبی رو تحریم کنن. یا 8 سالی تا اینکه میاد و یه ذره سیستماش عوض میکنه، تحریما برداشته میشه و دوباره اون نفوذ و قدرت خودش رو مخصوصا توی آفریقا به دست میاره. میگن که سالهای آخرش انقدر نفوذش اینجا زیاد بوده که میتونسته اراده کنه مثلا یه رئیس جمهور رو توی آفریقا عوض میکنه، نمیدونم کشورها رو مرزاشون رو تقسیم میکنه. مثلا میگن یکی از ارکان اصلی که باعث تقسیم سودان به 2 قسمت شد همین قذافی بوده. مردم اینجا حالا با وجود مثلا ناپایداری که در دوران تجربه کردن، وضع اقتصادی نسبتاً خوبی داشتن و پاسپورت قوی داشتن، ولی ثباتی وجود نداشته و آزادی بیان و اینجور چیزا نداشتن و آزادی‌های اجتماعیشون محدود بوده و هر چی قذافی میگفته دیگه حکم همون بوده و هیچ کس اجازه نداشته روش حرف بزنه. و همین منجر میشه که تو سال 2011 که بهار عرب شروع میشه و از تونس شروع میشه، اول تونس انقلاب میکنه، اینا هم شیر میشن میریزن تو خیابونا و آمریکا و اینا هم که از قبل با قذافی دشمنی داشتن، آمریکا، فرانسه، انگلیس، اینا میان بمبارون میکنن ارتش قذافی رو و به انقلاب کنان لیبی کمک میکنن که قذافی رو بکشن پایین. خود اون جنگنده هایی که داشتن انقلاب میکردن اینو میگیرن توی خیابون تیکه پاره میکنن. ولی بعد از این متاسفانه شرایط لیبی میره توی سرازیری و اتفاقی که میفته اینه که اینجا به خاطر اینکه سیستم قذافی این بوده که میومده میگفته که حکومت جماعتیه، همه اسلحه دارن و همه انگار دارن با همدیگه کشور رو اداره میکنن در اسم، ولی خب در عمل خودش رئیس همه بوده دیگه. حالا به خاطر اینکه همه مسلح بودن، کل گروهکای مسلح وجود داشته، دیگه اینا رو نمیشده جمع کرد، نمیشده کنترل کرد. کشورهای غربی هم ول میکنن میرن، میگن خب دیگه ما براتون فعلا یه دولت موقت گذاشتیم، خودتون رأی گیری کنین و همه چی دست خودتون. حالا این گروهکا میان کنترل منابع نفتی لیبی رو در دست میگیرن، یکی میاد نمیدونم این ذخایر نفتی رو میگیره، یکی میره اون ور کشور میگیره. ولی توی چند سال اول با اون که این گروهکا به طور مستقل داشتن قسمت‌های مختلف کشور رو کنترل میکردن، یه گروهکی که از همه قوی تر بوده یه جورایی به اینا فرمان میداده و شرایط تحت کنترل بوده. یه انتخابات برگزار میکنن و گروه یا فرقه پارتی برادران مسلمان که در واقع توی مصر و ترکیه خیلی باب بوده این قضیه برادران مسلمان و همون برادران مسلمان بودن که یه گروهیشون گفتیم انور السادات رو ترور کردن، دقیقاً همین بخشی از این برادر مسلمان به اینجا هم رسیده بوده و اینا میان پارتی اصلی کشور میشن، مثلا تو پارلمان بیشترین رأی رو میارن. چند سال کشور به این شکل اداره میشه، میگن اون موقع ثبات بوده، اوکی بوده همه چیز. ولی سری بعدی که تو 2014 رأی گیری میکنن، این برادران مسلمان اکثریت پارلمان رو به دست نمیارن، گروه سکولارها میان، پارتی سکولارها یا لایک‌ها اکثریت پارلمان رو به دست میارن و این برادران مسلمان کوتاه نمیان، میگن که غلط کردین، نمیدونم رأیگیریتون چرته و ما قدرت رو ول نمی‌کنیم. و اینجا میشه که جنگ داخلی تازه شروع میشه و این گروهکایی که تحت کنترل بودن قبل از اون یا همشون میان جهتگیری میکنن. یه سریا میان با این برادران مسلمان، یه سریا میرن با اون طرف، اون سکولارها که رأی آورده بودن ولی اینا قبولشون نمیکردن. 2 قسمت میشن. این برادران مسلمان میگن اگه شما میخواین دولت داشته باشین برین برای
خودتون بنغازی، یعنی پایتخت کشور که تریپولی یا تریپولیسه، اینا رو از اونجا بیرون میکنن، اینا میرن تو بنغازی برای خودشون یه پارلمان تشکیل میدن، کشور دو تیکه میشه. حالا اینایی که میان تو بنغازی، این وسط یه جنرالی هست به اسم ژنرال خلیفه حفتر که الان قدرتمندترین آدمه توی لیبی. این شخص یکی از ژنرالای قذافی بوده که اواخر دورانش با قذافی مشکل پیدا کرده بوده، سر اینکه قذافی میفرستتش کشور چاد که بره اونجا مبارزه کنه، اونجا دستگیر میشه. بعد از اینکه دستگیر میشه، قذافی برای اینکه بگه من ربطی به این جنگ نداشتم، میگه نه من این حفتر رو اصلا نمیشناسم، نمیدونم کیه و اینا. و از اونجا این حفتر که یه آدم خیلی قدرتمند و باهوشی بوده، اصلا با قذافی بد میشه. و همین آدم هم بوده که مثلا توی جنگ با قذافی مثلا نقش مهمی داشته، بعد از اونم قدرت و نفوذ زیادی داشته. الان هم که این اتفاق میفته، خیلی از این افرادی که رأی آوردن ولی بعداً رونده شدن به سمت بنغازی، اینا همه میرن با همین ژنرال حفتر با همدیگه یه فرقه جدید یا حکومت جدید تو کشور تشکیل میدن. و این جنگ داخلی از همون موقع شروع میشه. تو سال 2019 به اوج خودش رسیده بوده، کشور آتیش بوده، افتضاح، هر لحظه ممکن بوده شهروندا توی این جنگ کشته بشن. تو سال 2019 این حفتر داشته میومده برسه که پایتخت رو هم بگیره، ترکیه و نمیدونم فرانسه و یه سری کشورهای دیگه مداخله میکنن، نمیذارن که کشور رو به دست بگیره و دوباره برش میگردونن تو بنغازی. حالا خیلی اصلا انقدر عجیب غریبه این داستانای این کشور، مثلا میگن که از اون طرف روسیه و امارات و مثلا ایتالیا و اینا سمت حفترن، بعد این طرف مثلا فرانسه و ترکیه و یه سری کشور دیگه طرف دولتی هن که الان توی تریپولی وجود داره. و اصلا این ترکیب کشور رو که میگن اصلا آدم تو ذهنش نمیگنجه، چرا الان یه سری کشور این برن یه سری کشور اون بر. منم به خاطر اینکه دیگه بیشتر از این اطلاع ندارم واردش نمیتونم بشم، فقط میگم چقدر سیاست عجیبه که یعنی یه سری کشوری که یه جای دیگه دنیا با هم دیگه یارن و دارن توی گروه با هم دیگه میجنگن علیه یه سری آدم دیگه، به اینجا که میرسه میبینی تو دو تا گروه مختلف روبروی هم قرار دارن و دارن دو تا گروه مختلف رو حمایت میکنن توی این جنگ داخلی و مردم بدبخت لیبی دارن از قول اونا با هم دیگه میجنگن. اصلا مغز آدم سوت میکشه. خلاصه سال 2022 سازمان ملل میاد اینجا 75 تا نماینده از لیبی رو جمع میکنه از دو طرف، میگه که بیاین به نتیجه برسین، یه نفر رو به عنوان رهبر خودتون، لیدر خودتون یا حالا مثلا نخست وزیر موقت انتخاب کنید که به صورت یه دوران گذار این آدم بیاد یه رأیگیری درست حسابی تو کشور برگزار کنه و دیگه تک دولتی بشین، تموم شه این مسخره بازی‌ها. اینا هم بالاخره بعد سالیان سال که تلاش کرده بودن و این اتفاق نیفتاده بود، تو سال 2022 توی وین بالاخره میان و یه نفر انتخاب میکنن که الان اون آدم نخست وزیر کشور توی تریپولی، ولی همچنان ژنرال حفتر اینو قبول نداره و برای خودش توی شرق کشور داره حکومت میکنه. حالا در واقع اون حاکم عملیه ولی برای خودشون اونورم یا نخست وزیر دارن، ولی عملا قدرت دست همون حفتره. و الان اینا چند ساله که با هم در حالت آتش بستن، در حالت صلحن. الان جنگ به طور فعال اینجا وجود نداره، منتها دو تا حکومت جدا داره، یکیشو سازمان ملل به رسمیت میشناسه، یکیشو نمیشناسه. قراره که یه روزی رأی گیری بشه، چندین سال همه منتظرن، نشده. و سیستم امنیتی اینجوریه که هر لحظه ممکنه این شرایط صلح فرو بپاشه و دوباره جنگ بشه و هیچ کس نمیدونه که آینده این کشور به چه شکل خواهد بود. ما هم حالا فقط میتونیم بشینیم و امیدوار باشیم که آینده روشنی داشته باشن. دیگه همینجا داستانو تموم میکنم. در ادامه توی قسمت‌های دیگه سفر حسابی با تاریخ باستانی تر این کشور بیشتر آشنا میشیم و حالا توی شهر و اینا میبینیم که مردم علیرغم تمام این اتفاقایی که افتاده میتونی زندگی‌های عادی رو ببینی، همونطور که دیروز توی بازار دیدیم. و من خودم به شخصه اصلا تصورم از لیبی عوض شد. فکر می‌کردم میایم اینجا الان همه بعد از این همه جنگ بدبخت و داغون و همه فقیرن و اینا، ولی ما می‌بینیم تو خیابون که راه میری آدما مردم عادی‌ان، مهربونن و آنچنان فرقی با کشورهای عربی دیگه نداشت. و اینجاست که آدم توی سفر میتونه کلی ذهنیتش نسبت به کشورها و مردم عوض بشه. بریم برای ادامه داستان‌های لیبی در روزهای آینده. حالا اومدیم شام توی هتل. این از فضاش، اینم از پیش غذاش. اینم از غذاهای اصلیمون که همین الان رسید و هممون اینجوری بودیم که الان ما چجوری این حجم از پاستا رو بخوریم وقتی تازه چند ساعت پیش نهار خوردیم. ما نظرت چیه؟ که خیلی خوشمزه. من با همین سوپ دیگه سیر میشم. آره. تازه شاورما من مونده از ظهر. آخ کلی پیتزا هم از ظهر مونده. نمیدونم چیکار کنیم. کاش اینجا یه سری نیازمند پیدا می‌کردیم بهشون غذا رو بدیم. هیچی نیست اینجا.
روز دوممون در لیبی همینجا به پایان رسید. روز بعد قراره بریم شهر قدامس رو کامل ببینیم که دربردارنده تمدن 4000 ساله بومیای کشور لیبی هست. با ما همراه باشید در یک قسمت خیلی مهم از تاریخ و تمدن این کشور فوق‌العاده باشکوه.